در درون هر انسان قدرتی نهفته است. قدرتی فراتر از ذهن، فراتر از حافظه و حتی فراتر از تصور ما از خودمان. در قسمت قبل با 16 پرده اول نقشه آشنا شدیم. نقشه‌ای پنهان برای بیدار کردن قدرتی فراموش شده در درون تو. مسیر بیداری همچنان ادامه دارد و در این قسمت ما از پرده 17 آغاز می‌کنیم و گام به گام وارد لایه‌های عمیق‌تری از آگاهی می‌شویم. ولی اگر تو بخشی را خواستی دوباره ببینی یا مستقیما با آن بخش بروی، کافی است از زمانبندی دقیقی که در بخش توضیحات قرار دارد استفاده کنی و حالا وقت آن است که وارد ادامه مسیر شویم. تا حالا شده یه چیزی بیاد تو ذهنت؟ یه تصویر، یه جمله، یه حس قوی، اونقدری واقعی که دلت بخواد بگی من واقعا دیدم، مطمئنم. ولی بعدش شک افتاده باشه تو دلت، نکنه فقط خیالش کردم، نکنه این فقط یه چیز ذهنی بود. اینجا همون نقطه‌ای که خیلیا توش گیر میکنن، چون مرز بین تخیل و شهود واقعا باریکه. یه جایی اصلا نمیفهمی فرقشون چیه. تخیل کار ذهنه، از چیزایی که قبلا دیدی و شنیدی و خواستی یه تصویر میسازه. ولی شهود یه جور دریافت بی صداست، نه با تلاش میاد نه با تحلیل. از یه جایی میاد که ذهن دیگه حرفی برای گفتن نداره. فرقشون توی حس و جهته. تخیل از ذهن میاد، شهود از حضور. ولی چطور بفهمی کدومه؟ یه تمرین است برای اینکه یاد بگیری صدای درونت رو دقیق تر بشنوی. تمرین تشخیص شهود از تخیل. هر وقت یه تصویر یا حس درونی بهت رسید، این 3 مرحله رو انجام بده. مرحله اول، توجه به بدن. چشماتو ببند و حست رو ببر به 3 نقطه از بدنت. 1. روی پیشونی. آیا حس سنگینی یا فشار میکنی؟ یا شاید هم حس باز و سبکیه؟ 2. وسط سینه. گرما و آرامشه یا گرفتگی و سنگینی؟ 3. شکم. حس امنیت و آرامش داری یا یه اضطراب خفیف نشسته اونجا؟ در مرحله دوم ذهن رو بررسی میکنی. آیا ذهنت آرومه یا سریع رفته دنبال کشف معنی؟ داری سعی میکنی بفهمیش یا فقط باهاش موندی؟ شهود معمولاً خودش واضحه، نه اینکه ذهن شک نکنه. ولی یه چیزی ته دلت میگه حتما لازم نیست بدونم، فقط حسش کن. اگه دیدی فوری خواستی به یه نفر بگیش یا تعبیرش کنی، اون احتمالاً هنوز شهود کامل نیست. شهود بیشتر وقتا فقط باید زندگی بشه، نه ثابت. مرحله سوم، یه حس نهایی. بعد از اون تجربه اگه تو قلبت یه نوع سکون اومد، یه جور اطمینان آروم، حتی اگه ذهنت بعدش شک کرد ولی هنوز یه صدای ساکت تو درونت میگفت نه این درسته، احتمالاً شهود بوده. با تکرار این تمرین یه مهارت خاص تو وجودت شکل میگیره. یه جور تشخیص که یه تجربه رو از روی کیفیت حضورش بفهمی. یه چیزی شبیه به بویایی، اما نه برای بو، برای تشخیص واقعیت درونی. یاد میگیری که هر چیزی که تو ذهنت میچرخه لازم نیست حقیقت باشه و هر چیزی که بی صدا، بی دلیل تو دلت افتاد لزومی نداره توصیف بشه، فقط باید شنیده بشه. بیداری در ظاهر واژه‌ای زیباست، اما برای بسیاری از جویندگان تجربه است پیچیده، غیر قابل پیشبینی و گاه ناپایدار. ما تصور می‌کنیم که وقتی وارد بیداری شویم، نور وارد زندگی ما می‌شود
و همه چیز روشن‌تر، ساده‌تر و آرام‌تر می شود. اما واقعیت کمی متفاوت است. یکی از نخستین مراحل بیداری عبور از لایه‌هایی است مانند شک، ابهام و حتی احساس تنهایی. لایه‌هایی که تا پیش از آن وجودشان را نمی‌دیدیم یا شاید جدی نمی‌گرفتیم. ولی چرا اینطور است؟ بیداری در واقع به معنای فرو ریختن ساختارهای ذهنی است. ساختارهایی که سالها بر اساس آنها فکر کرده ایم، تصمیم گرفته ایم و زندگیمان را ساخته ایم. وقتی این ساختارها شروع به فروپاشی می کنند، ذهن ما احساس ناامنی می کند و در واکنش ترس، شک، اضطراب یا احساس عمیق جدایی از دیگران سر بر می آورد. این دوره گذرا برای اغلب ما دشوار و حتی نگران کننده است. شاید احساس کنی که دیگر با اطرافیانت همزبان نیستی. شاید هیچ کس تو را درک نکند. شاید آنچه پیشتر برایت معنا داشت حالا به شکلی عجیب، بی معنا و حتی مسخره به نظر برسد. و بیش از هر چیز شاید ندانی که باید بر چه تکیه کنی. این حالات بخشی از تجربه طبیعی بیداری هستند که در بسیاری از سنت‌های باطنی از آن به عنوان مرحله سایه و یا شب تاریک روح یاد می شود. مرحله‌ای که در آن نه تنها نور بیشتری وارد آگاهی می شود، بلکه تاریکی‌های نادیده درون نیز جلو می آیند و آشکار می شوند. در این مرحله یک تمرین ساده می تواند به ثبات درونی کمک کند. هر وقت که دچار ترس یا شک شدی، لحظه‌ای توقف کن و 3 سوال از خودت بپرس. 1. دقیقاً چه چیزی مرا نگران کرده است؟ 2. آیا این ترس ریشه در تجربه اکنون من دارد یا از آینده فرضی سرچشمه گرفته است؟ و 3. اگر یکی از دوستان صمیمی من همین احساس را داشت، به او چه می گفتم و چگونه کمکش می کردم؟ پاسخ به این پرسش ها نه تنها ذهن را از حالت انجماد بیرون می کشد، بلکه ارتباط تو را با آگاهی آرامتر و عمیق درونت بازیابی می کند. و همچنین اگر احساس جدا افتادگی یا بیگانگی با دنیای بیرون داری، به جای تلاش برای بازگشت به آنچه عادی به نظر می رسد، سعی کن این خلأ درونی را تجربه کنی. سکوتی که اجازه می دهد تا صدای درونت بدون واسطه شنیده شود. شاید عجیب به نظر برسد، اما در همین لحظه هایی که همه چیز تیره و نامطمئن است، بذرهای واقعی آگاهی در وجود تو کاشته می شوند. به خاطر داشته باش، بیداری تنها آغازی برای دیدن نیست. بیداری دعوتی است برای ایستادن و پایداری در میانه نادانسته ها. و نوری که در دل این تاریکی پنهان شده تنها از طریق پذیرش، آرامی و حضور قابل دستیابی است، نه با تلاش برای بازگشت به امنیت و روال گذشته. براش پیش اومده؟ به یه جایی برسی که حالا دیگه مطمئن نیستی اصلاً کی هستی و کجای راهی. تصمیمایی که قبلا آسون میگرفتی حالا پر از شک میشن. چیزایی که برات بدیهی و عادی بودن یکی یکی زیر سوال میرن. یه حس عجیبه. انگار زمین زیر پات داره جابجا میشه. بلاواتسکی میگفت برای بیدار شدن باید آنچه را آموخته ای از نو فراموش کنی. چون آگاهی تازه روی زمین قدیمی ساخته نمیشه. گاهی باید همه باورها، حتی مطمئن ترین ها فرو بریزن تا جا برای دیدن دوباره باز بشه. خیلی ها این لحظه ها رو نشونه شکست میدونن، ولی گاهی درست همینجا یه آگاهی تازه از عمق شروع به بیدار شدن میکنه. یه فهمی، یه حس روشن بی‌دلیل که میگه هنوز یه نوری هست، نه بیرون، توی خودت،
رودولف اشتاینر می گفت آگاهی نو همیشه از دل خاموشی و فروپاشی زاده می شود. یعنی روشنایی درست همون جایی طلوع می کنه که تو فکر می کنی دیگه هیچ چیز باقی نمونده. وقتی ذهنت تسلیم میشه، وقتی دیگه نمیخوای بفهمی یا بجنگی، یه جور پذیرش عمیق میاد و باهاش نور. شاید خیلی کم، شاید فقط یه لحظه، ولی همون یه لحظه میتونه کل مسیر تو عوض کنه. و اگر امروز، همین حالا، در میانه همین مرحله‌ای یه کار رو امتحان کن. برای چند دقیقه با همین بی جوابی ها بمون. حالا 3 باوری رو بنویس که همیشه برات قطعی و درست بوده. برای هر کدوم این 3 سوال رو از خودت بپرس. 1. اگر روزی بفهمم این باور درست نبوده، دید من نسبت به خودم و دنیا چه تغییری میکنه؟ 2. اگر برعکسش حقیقت داشته باشه، چه تغییری در زندگی و تصمیم‌هام ایجاد میشه؟ 3. اگر این باور رو کاملاً کنار بذارم، چه احساسی پیدا میکنم؟ چند دقیقه با جوابها و احساست بمون. هدفی نیست که فوراً جواب قطعی پیدا کنی. فقط دنیایی رو ببینی که پشت این باورها پنهان شده. از نگاه بلاواتسکی، ذهن انسان وقتی در تاریکی قرار می‌گیرد، اگر بتواند مقاومت را رها کند، مستعد دریافت از سطوح بالاتر می‌شود. او این حالت را خلأ خلاق می‌نامد، حالتی که در آن آگاهی پیشین فرو ریخته است، اما هنوز ساختار جدیدی شکل نگرفته. در این میان شهود گاهی مانند جرقه‌ای ضعیف ظاهر می شود تا برای تو یادآور حضور نور در دل ناشناخته ترین تاریکی ها باشد. در عرفان ایرانی این مفهوم بارها تکرار شده است. مولانا می گوید مردم از حیوانی و آدم شدم، پس چه ترسم کی ز مردن کم شدم. این آغاز همیشه با روشنی مطلق همراه نیست، اما با سکوت بله، سکوتی که خود بستر شهود است. در روزهایی که احساس سردرگمی یا خلأ درونی داری، به جای تلاش برای خروج فوری از آن، فقط در سکوت بنشین. نور را دعوت نکن، سؤالی هم نپرس. فقط اجازه بده بودنت در این تاریکی خودش تبدیل به آگاهی شود. گاهی شهود نه با صدایی می آید و نه با تصویر، ولی شاید تو آن را پیدا کنی فقط با آرام کردن میل درون به دانستن و رسیدن به آن. یکی از چالش‌های مهم این مرحله تمایل شدیدی است که انسان به خارج شدن سریع از وضعیت مبهم و تاریک خود حس می‌کند. جستجوی نشانه‌ها یا معنا در لحظه‌ای که هنوز شکل نگرفتند، ترس از خالی بودن، نفهمیدن و ندانستن. ولی از جمله فواید این مرحله، اگر بتوانی در دل تاریکی بمانی، بیان که برای عبور از آن عجله کنی یا آن را اشتباه بدانی، کم کم متوجه می‌شوی که این تاریکی بخشی از مسیر رشد توست. در این ماندن آرام، شهود تو شفافتر می‌شود، چون در این خلأ دیگر چیزی مزاحم شنیدن درونت نیست. در همین لحظه هاست که نیروی آرام و استوار پیدا می‌کنی، نیرویی که در روزهای روشن شاید هرگز به آن دست پیدا نکنی. زیرا نور واقعی همیشه پیش از طلوع و در عمیق‌ترین لحظات شب پنهان است و کسی که جرأت می‌کند در این لحظات بایستد، طلوع را نه تنها می‌بیند بلکه با آن یکی می‌شود.
گاهی فکر می‌کنیم که آگاهی یعنی پرواز به سمت یه جای دور. یه تجربه عجیب، یه حس خاص، یه تصویر آسمانی. خیلی وقتها لحظه شهود همین جاست. در همین بدنی که الان داری حسش می‌کنی. جایی دور از تصویرهای خیالی و داستانهای ساخته ذهن، در سادگی نفس کشیدن، در تماس کف پا با زمین و در حضوری که بی هیچ تلاش اضافه در تو جاری است. یادم اولین باری که واقعاً بدنم رو از داخل حس کردم. انگار یه نوری داشت از نوک انگشتام بیرون میزن. بدون شدت و هیجان، فقط یه گرمای آروم. زنده ولی ساکت. بومه درباره این موضوع حرف قشنگی داره. آگاهی وقتی به تن میرسه از فکر و تحلیل نمیاد. از نوری میاد که مستقیم جان رو لمس میکنه. اون لحظه دیگه لازم نیست بدونی چی درسته چی غلطه. بدن خودش داره باهات حرف میزنه بدون کلام و با احساس. در سنت‌های باطنی بدن انسان فقط یه ابزار فیزیکی نیست. یه پل زنده است بین آگاهی و دنیای مادی. بلاواتسکی میگفت بدن مراکزی داره که حامل شعوره. نه شعور فکری یا تحلیلی، بلکه تجربه‌ای بیواسطه که باهاش زندگی رو حس میکنی. بومه هم باور داشت که نور الهی از طریق همین بدن تجربه میشه. او تأکید میکرد که اندامهای انسان فقط کارکرد زیستی ندارن، یه معنای کیهانی هم دارن. مثلا قلب فقط یه پمپ خون نیست، مرکز اتصاله. یا دستها فقط برای کار کردن ساخته نشدن، مسیر انتقال انرژی آگاهانن اگه با توجه لمسشون کنی. این نگاه توی عرفان ایرانی هم هست. مولانا میگه در تن تو خانه ایست از نور، گر نظر کنی هیکل جان در آن پیداست. یعنی همین بدنی که داری نه فقط گوشت و استخونه، یه آینه است که اگه با نگاه درست بهش برسی تمام حضور رو توش میبینی. حالا اگه بخوای امتحان کنی یه تمرین ساده هست. بشین توی سکوت، چشماتو ببند، توجهت رو بیار روی کف دستها. فقط حس کن بدون تصور یا تفسیر. بعد آرام توجهت رو ببر به قفسه سینه. ببین میتونی بدون هیچ کلمه‌ای فقط حضور رو اونجا حس کنی؟ یادت باشه آگاهی وقتی به بدن میاد نه با تلاش زیاد یا قضاوته، فقط با بودن. چالش‌هاش رو هم باید بدونی. ذهنت شاید دائم بخواد چیزی رو حس کنه، در حالی که آگاهی با جستجو پیدا نمیشه. یا شاید عادت کردی وقتی به بدنت فکر میکنی فقط ظاهرش رو ببینی، شکلش، اندازش، یا اینکه از بیرون چطور به نظر میرسه. ولی این نگاه جلوی تجربه عمیق‌تر رو میگیره. چون وقتی تمام توجهت روی پوسته بیرونیه، دیگه اون حسهای ظریف و زنده داخل بدن رو نمیشنوی. مثل گرمای کف دست، تپش آرام قلب، یا موج نفسهایی که در سینه بالا و پایین میرن. آگاهی واقعی از بدن فقط وقتی میاد که توجهت رو از ظاهر برداری و به اون زندگی درونی و حسهای بی کلامش گوش بدی. اگه دنبال نتیجه فوری باشی، اتصال درونی قطع میشه. اما اگه با بدن برگردی به لحظه، از تله ذهن آزاد میشی. بدن یکی از مطمئن‌ترین دروازه ها به اکنونه و شهود واقعی معمولاً از همین آگاهی بیواسطه از جسم و حس زنده درون شروع میشه. تا حالا شده چیزی را بدانی بدون اینکه کسی آن را به تو گفته باشد؟ نه فکری در ذهنت و نه صدایی در گوشت. فقط یک حس است، مانند حقیقتی
که ناگهان برایت روشن می شود. انگار همیشه همانجا بوده، اما تو در این لحظه متوجه حضورش می شوی. این همان زبان سکوت است. آگاهی همیشه با کلام نمی آید. بسیاری اوقات وقتی که ذهن آرام می شود، تازه حضور او روشن می شود و آگاهی آغاز به سخن گفتن می کند. در سکوت فضایی روشن وجود دارد، فضایی زنده، چیزی که نمی توانی توضیحش دهی، اما می توانی با همه وجود با آن هماهنگ شوی. در مسیر آگاهی یکی از ظریف‌ترین لحظه ها زمانی است که ذهن پس از دریافت ساکت می ماند. شاید نه برای اینکه پاسخی ندارد، ولی انگار کلام و زبان ذهن دیگر کفایت نمی کند. از دیدگاه بلاواتسکی آگاهی برتر در قالب زبان نمی گنجد، چون آنچه از سطح ذهنی می گذرد همیشه محتاج تفکیک، ترتیب و معناست، در حالی که شهود کامل است و بی‌نیاز از تفسیر. در سنت‌های ایرانی نیز سکوت جایگاه خاصی دارد. عین القضات همدانی میگوید علم سخن گفتن نیست، علم شنیدن است و سکوت مقدم بر شنیدن. وقتی ساکت میشویم نه فقط دهان را بلکه ذهن و میل به دانستن را هم متوقف میکنیم و اینجاست که سخن آگاهی آغاز می شود، سخنی بی کلام و با حضور. زمانی کوتاه در روز را پیدا کن، زمانی که مجبور نباشی به کسی جواب بدهی یا کاری انجام دهی. آرام بنشین، چند نفس عمیق بکش. هیچ هدفی برای این لحظه پیش رویت نگذار. اگر فکری به ذهنت آمد فقط آن را ببین و دنبالش نکن. اجازه بده همه چیز همونطور که هست باقی بماند. در این چند لحظه فقط به اکنون توجه کن، بدون فکر کردن به گذشته و یا آینده. شاید ذهنت مدام بخواهد حرفی بزند یا چیزی را تحلیل کند. شاید انتظار داشته باشی که تجربه خاصی پیش بیاید، ولی همین انتظارات می توانند جلوی آرامش را بگیرند. گاهی هم ممکن است سکوت برایت خالی و یا بی‌معنی به نظر برسد، اما اگر بمانی کم کم متوجه می شوی که این سکوت یک فضای زنده است، یک فضای آگاه و پر از انرژی. در این فضا آگاهی فراتر از فکر کردن اتفاق می افتد. شهود بینش‌هایت آرام آرام درونی و پایدار می شوند و نوعی حس آرامش و وضوح در درونت شکل می گیرد، حسی که با هیچ توضیحی قابل توصیف نیست. میخوای بدونی واقعاً پیش رفتی؟ یه راه داره، ساده است ولی نمیتونی ازش در بری. نگاه کن ببین چطور رفتار میکنی، نه موقع مدیتیشن یا وسط موسیقی آرام بخش، درست همون لحظه‌ای که یکی ناامیدت میکنه یا وقتی چیزی اونطوری که میخوای پیش نمیره. ببین وقتایی که اشتباه میکنی با خودت چطوری حرف میزنی، با بقیه چطور برخورد میکنی، وقتی خسته‌ای، وقتی عصبانی، وقتی ازت توقع دارن. خیلیا دنبال نشونن، دنبال عددهای تکراری، نورهای عجیب، خوابهای خاص، ولی بیشتر این چیزا فقط تجربه‌ان، نه اثبات، نه نتیجه. نشونه واقعی وقتیه که وسط یه شرایط سخت یه دفعه میبینی مکث کردی، یاد گرفتی قبل از واکنش صبر کنی یا یه چیزی رو بدون قضاوت فقط نگاه کنی. اون لحظه حتی اگه خیلی کوچیک باشه بزرگترین نشونه است. پیشرفت وقتیه که دیگه دنبال تایید نمیگردی، وقتی نیاز نداری خودتو اثبات کنی، وقتی حاضری فقط باشی، بدون هیاهو، بدون نقاب. این یعنی آگاهی،
رفته تا مغز استخونات. یه تمرین ساده ولی مهم به نام آینه واکنش رو با هم مرور می‌کنیم. امشب یه موقعیت رو به خاطر بیار که امروز توش واکنش نشون دادی. هر چی بود، عصبانیت، عجله، قضاوت یا حتی سکوت. حالا روی کاغذ بنویس چی شد و چطوری واکنش نشون دادی. بعد از خودت بپرس آیا این واکنش من آگاهانه بود؟ شبیه واکنش‌های قدیمیم بود؟ و اگر دوباره همین موقعیت پیش بیاد چی رو میتونم متفاوت انجام بدم؟ با این تمرین هر روز فقط یه قدم جلوتر میری و همین یه قدم از 1000 تصویر خیالی با ارزش تره. بلاواتسکی یه جمله عجیبی داره. میگه آگاهی واقعی فقط وقتی محک میخوره که روح در تنگنای زندگی روزمره سکوت رو انتخاب کنه. و بایزید بسطامی هم گفته عارف آن است که چون به او جفا رسد جمال را بیند نه جفا را. پیشرفت واقعی وقتیه که وسط یک دعوا برای یک لحظه مکث کنی. وقتی توضیح ندی چون نیازی به اثبات خودت به کسی نداری. وقتی درک کنی آرام بودن قدرت بیشتری داره تا برنده بودن. پیشرفت یعنی این. یعنی یه روز بی هوا میفهمی که دیگه اون آدم سابق نیستی. شاید نه نوری دیدی و نه عدد 11 ولی چون دیگه نمیخوای واکنش نشون بدی ترجیح میدی فقط ببینی، فقط باشی. در مسیر بیداری لحظاتی میرسد که نوری درونت را روشن میکند، چنان پرقدرت که همه چیز را در تو دگرگون میکند. شهودی میآید، حضوری را حس میکنی و برای مدتی کوتاه، شاید چند ساعت یا حتی چند روز احساس میکنی که واقعاً بیدار شده ای. ولی کم کم جریان زندگی به حالت روزمره خود برمیگردد. کارهای پیش رو، سر و صدا، ازدحام پیام‌های دریافتی و آدم‌ها در اطرافت و آن نور رفته رفته در پشت این شلوغی محو می شود. بلاواتسکی هشدار می دهد که اگر نوری را تجربه کنیم ولی ساختار درونیمان برای نگه داشتنش آماده نباشد، آن نور به جای اینکه بماند تبدیل به یک خاطره می شود و این خاطره گاهی خودش باعث دلسردی ما خواهد شد. او می گوید اگر نیرویی که درونتان بیدار شده در زندگی روزمره جاری نشود، آرام آرام سرکوب می شود و حتی ممکن است علیه خودتان عمل کند. رودولف اشتاینر هم به روشنی می گوید نور آگاهی باید در رفتار، گفتار و حتی در راه رفتنتان خود را انعکاس دهد، وگرنه آگاهی همچون خیالی زیباست که هیچ اثر واقعی ندارد. در عرفان ایرانی سهروردی میگوید کسی که نور را ببیند و دوباره به تاریکی بازگردد، نور از او میگریزد مگر اینکه بتواند تاریکی را هم با خودش روشن کند. یک مثال ساده. فرض کن در یک مراقبه آرامشی عمیق را لمس کردی، ولی چند ساعت بعد در میانه یک گفتگوی پرتنش یا در ترافیک همان عصبانیت و استرس قدیمی برمیگردد. این به معنای شکست نیست. این یک آزمون است. فرصتی که ببینی آیا می توانی آن نور را در دل تاریکی بیاوری یا نه. آیا در لحظات سخت می توانی بیاد بیاوری که آن نور هنوز در درونت است؟ برای تمرین قبل از شروع یک کار عادی، مثلا تلفن زدن به کسی یا انجام یک کار روزانه، نفسی عمیق بکش و از خود بپرس آیا می توانم این لحظه را با همان نوری که تجربه کرده ام آغاز کنم؟
حتی اگر این حالت فقط 1 ثانیه طول بکشد، باز هم توانسته‌ای پلی بسازی بین نور درون و زندگی واقعیت. و وقتی این کار را ادامه دهی، تجربه درونیت کم کم به یک نیروی عملی و پایدار تبدیل می شود. و آن وقت حتی در دل چالش ها هم پیوند تو با خود آگاهت قطع نمی شود. وقتی به یه سطح جدید از آگاهی میرسی، یه حس نرمی میاد توی دلت، مثل یه برگ تازه که هنوز شکننده است، مثل یه پنجره که تازه باز شده به یه دنیای دیگه. ولی درست همون موقع ممکنه یه چیزی یا یه کسی بیاد و اون پنجره رو با سر و صدا ببنده. لزومی نداره از روی بدی باشه، شاید فقط چون نمیفهمه چی دیدی، چون هنوز اون آگاهی توی خودت ریشه نزده. بلاواتسکی میگه هر آگاهی تازه نیاز به نگهبان دارد، در غیر این صورت به آسانی از دست می رود. اینجا بحث ترس نیست، بحث محافظته. محافظت از چیزی که تازه درونت جوانه زده. رودولف اشتاینر هم میگه که انسان باید پس از هر ادراک روحی دوره‌ای از نگهداری خاموش داشته باشه. یعنی حرف نزدن، تحلیل نکردن، باز نکردن اون تجربه برای دیگران. مثل بذریه که اگه زود از خاک درش بیاری نمیزنه. کارل یوند میگه هر چیزی که درونت رشد میکنه، پیش از اون که با دیگران تقسیمش کنی، نیاز به زمان برای ریشه دواندن داره. این مرحله مثل ساختن حصاره. برای بستن نیست، برای نگه داشتنه. تصور کن در یک مراقبه یا حتی توی یک رویا بینشی عمیق بهت میرسه. حسی که تازه، شفاف و پر از زندگیه. شاید اولین فکرت این باشه که سریع برای کسی تعریفش کنی، ولی طرف مقابل یا نمیفهمه چی میگی یا با یه لبخند نصف نیمه تمسخرش میکنه و تو ناخواسته اون حس رو از دست میدی. حتی ممکنه نسبت به تمام تجربت شک کنی. برای همین قدیمی‌ها میگفتن وقتی تجربه عمیق یا شهودی داری، حداقل 1 شبانه روز اونو پیش خودت نگه دار. نه از ترس، نه برای پنهانکاری، بلکه برای اینکه اون انرژی فرصت پیدا کنه توی وجود جا بیفته. اگر دوست داشتی روی کاغذ بیارش، اما نگو، فقط نگهش دار. بذار اون بینش کم کم توی رفتار و نگاهت خودش رو نشون بده، بی هیچ توضیحی. سخته، چون آدم دلش میخواد حرف بزنه، دلش میخواد دیگران تاییدش کنن، ولی این لحظه نگه داشتنه، نه خرج کردن. وقتی بتونی اینطور صبر کنی، آگاهی تازه توی عمق ناخودآگاهت میمونه، به قدرت درونی تبدیل میشه و تو رو با سکوتی همراه میکنه که امنه و موندگاره. گاهی پس از آگاهی‌های پی در پی، انسان به جایی میرسد که همه چیز آرام است. اما این آرامش شبیه پایان نیست. بیشتر شبیه ایستادن در آستانه یک دروازه است. بلاواتسکی این لحظه را لحظه آزمایش در سکوت می‌نامد. جایی که هیچ چیز به تو نمیگوید کدام راه درست است. هیچ صدایی نمیشنوی و راهنماها عقب نیستند. اشتاینر میگوید در آستانه دروازه جدید دیگر صدایی به گوش تو نمیرسد و تنها نفس خود را میشنوی که میپرسد آیا آماده ای؟ این سکوت نه خالی است نه تهی، چون در دلش آسمونی است بزرگ. آیا تو با تمام تجربه هایت
باز هم به ندای درونت اعتماد میکنی؟ آیا از آگاهی به عمل میرسی؟ آیا انتخاب میکنی که نور را نه فقط در خود که در جهان زندگی کنی؟ عرفای ایرانی این لحظه را لحظه فنای در آگاهی میدانند. لحظه‌ای که نه در پی نشانه‌ای هستی و نه در پی اطمینان. تو ایستاده‌ای و از درون خود انتخاب میکنی. برای تمرین امشب پیش از خواب در سکوت مطلق دقایقی بنشین، نه برای مراقبه و نه برای دریافت شهود. فقط بنشین و حضور خود را حس کن. اگر صدایی در درونت بلند شد نپرس از کجاست، فقط گوش بده و اگر هیچ کس چیزی نگفت هنوز هم گوش بسپار. دروازه های آگاهی برای کسی باز می شوند که در سکوت هم ایستاده بماند. ما تا اینجا 26 پرده رو با هم گذروندیم که هر کدوم بخشی از یه نقشه پنهان بودند. نقشه‌ای که فقط با نور تجربه روشن میشه، نه با کلام. ما از تفاوت بین شهود و خیال گفتیم، از تاریکی هایی که نور ازشون سر برمیاره، از بدن فانی به عنوان آینه آگاهی و از دروازه هایی که فقط با سکوت باز میشن. ولی مسیر هنوز تموم نشده. فقط وارد یه بخش تازه میشیم. بخشی که شاید ساده تر نباشه ولی خیلی عمیق‌تره. اونجا قراره درباره محافظت انرژی، انتخاب مسیر، سکوت حقیقی و حتی نگاه عارفانه به مرگ و بازگشت صحبت کنیم. چیزهایی که فقط وقتی آماده باشی بهشون نزدیک میشی. راستش وقتی با فرزانه این مجموعه رو شروع کردیم برامون یه جور تجربه آزمایشی بود. یه راه تازه برای گفتن حرفایی که همیشه یه جوری تو دل آدمه. ولی حالا با همه واکنش‌ها، پیام‌ها و همراهی‌های شما حس می‌کنم این کار دیگه فقط یه تجربه نیست، بیشتر یه دلبستگی و احساس تعهد. ممنونم که کنارمون هستی، با قلبت، با نگاهت، با کلماتت. اما اگه حس کردی چیزی در تو تغییر کرده، بدون این فقط شروعه. ما باز هم برای ادامه سفر برمیگردیم. تا اون موقع با این نور در خودت آشنا شو. همون نوری که شاید در پنهانی ترین زوایای وجودته ولی همیشه باهاته.